Islamic Research Center. درس امروز در متعلق تفسیر و فضیلت سوره فاتحه. ما از طریق انترنشنل اسلامیک ریسرچ سنتر استودیو مخاطب می باشیم برای رابطه و از این اداره همدردی شده ما می توانیم که موضوع خود را پیش ببریم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. اما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. رابطه در سوره فاتحه. در سوره فاتحه مختلف روایات از احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد می باشد، از اقوال صحابه و تابعین تابع تابعین و غیر علما مفسرین در شان سوره فاتحه مختلف اقوال است. قرآن کریم فیصله قرآن کریم در سورۃ الحجر الله رب العالمین ارشاد فرموده که ولقد آتیناک سبع من المثانی، یقینا ما برای شما سبع من المثانی هفت آیات دادیم. مثانی که اینها را گردان کرده می شود، بار بار در هر رکعت، خواه فرضی نماز بوده باشد یا نفلی نماز بوده باشد، این سورت را گردان کرده می شود. بعض اقوال است که مراد از سبع من المثانی والقرآن العظیم هفت کلان سورتهایی که دراز می باشند از ابتدای قرآن کریم: سورت بقره، سورت آل عمران، سورت النساء، سورت المائده و همچنین سورة الانعام و سورة الاعراف. هفت سورت در ابتدای قرآن، اینها را سورت‌های کلان دراز گفته میشه. بعضی از اقوال این است که مراد از هفت از مثانی، سبع مثانی، هفت ابتدای سورت می باشد، چرا که در این سورت‌ها احکام، انذار، ابشار، تخویفات، قوانین، اوامر، نواهی موجود می باشد. اطاعت الله و رسولش حکم موجود می باشد. لہذا مراد از سبع المثانی و القرآن العظیم که هست این سورت هست. بعضی اقوال این است که سورت انفال و سورت توبه، این دو سورت ها را یک سورت کرده از جمله هفتم شماریده میشه. لیکن در صحیح بخاری شریف از
سعید بن معلا رضی الله عنه حدیث مبارک از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صادر شده وارد است، موجود است. سعید بن معلا میگوید که یک روز من نماز میخواندم، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم تشریف فرما موجود بود در مسجد. ما در ایام نماز بودم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آواز داد، فریاد کرد. زمانی که آواز داد ما با آوازی رسول خدا نتوانستم که حاضر شوم خدمتش، چرا که من در نماز میگذاریدم، نماز میخواندم. زمانی که من از نماز فارغ شدم پیش رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شدم و اظهار کردم ای رسول خدا شما قبلا آواز داده اما ما در نماز بودم. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمود آیا برای شما معلوم نیست؟ آیا چیزی که خدا گفته است با او قول از او آگاهی نداره که یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم؟ ای ایمان والو، ای کسانی که شما ایمان آورده، ای ایماندار، ای جماعتی که شما ایمان آورده، ایمان دارید، زمانی که از طرف خدا و رسولش کدام ندا، آواز یا اعلان شود، شما با آوازی ایشان فوراً فی الفور بدون تأخیر لبیک بگوید، حاضر بشوید. سعید بن معلا از این مسئله آگاهی نداشت، اگر نه صحابه کرام در رسول اکرم فرمان رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنها قطعی ذره برابر تأخیر کردن را گنجایش نداشتند. زمانی که از طرف رسول خدا دستور داده میشد، حکم میشد، آمنا و سلمنا میگفتند. لیکن در مسائلی که مسئله برای سعید بن معلا معلوم نبود، لہذا نماز ادا کرد و خدمت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد. لیکن مسئله این است که زمانی که از طرف خدا و رسولش آواز منادی فریاد کننده با گوش شما اگر آواز آمد، اگر شما در نماز بوده باشید، در غیر نماز بوده باشید، در هر حالتی که بوده باشید، لبیک بگوید، خدمت حکم خدا و از رسولش را مطابق شوید، پیروی کنید. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سعید بن معلا کو گفت قبل از اینکه من از مسجد خارج شوم یک سوره بسیار عظیم کلان دراز برایت میگویم. کم در لمحه وقت گذشت، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میخواست که از مسجد خارج شود. سعید بن معلا رضی الله عنه گفت رسول خدا چیزی که به ما وعده کرده، وعده خود را وفا کنید، با وعده خود وفا کنید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمود که آن سوره کلان که ما عظیم یا درازی از او زیاده می باشه، آن سورت عبارت از الحمدلله رب العالمین می باشد، عبارت از الحمدلله رب العالمین. در صحیح بخاری همچنین روایت ثابت است، موجود است که 7 من المثانی 7 آیات، اما 7 آیات سوره فاتحه چطور می شود، مکمل می شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم را در ابتدا یک آیت مستقل شماریده شود، بعد از او تا آخری سورت 7 آیت مکمل می شود.
همراه بسم الله. در این اقوالها بعض اختلافها موجود است، اما در احادیث صحیحه و از نگاه لفظ قرآن کریم 7 آیات که هست همراه بسم الله پورا می شود، مکمل می شود. در احادیث صحیحه مراد از 7 آیات و لفظ هست مثانی. این 7 آیات که بار بار اینها را گردان کرده می شود، بار بار این مسلسلا مثانی به معنای گردانیدن، بار بار این تکرار کردن، این را مثانی گفته می شود. نماز فرضی بده باشد یا نوافل بده باشد، سوره فاتحه را در هر رکعت خوانده می شود. عبارت مثانی در هر رکعتی را خوانده می شود. اگر 4 رکعتی بده باشد یا 2 رکعتی بده باشد یا 3 رکعتی بده باشد، در هر رکعت سوره فاتحه را خوانده می شود. اگر سوره فاتحه را خوانده نشود نماز نامکمل است. والقرآن العظیم، تفسیر روح المعانی قرطبی جواهر نقل قول کرده است که مراد از قرآن العظیم هم تفسیر سوره فاتحه می باشد. قرآن عظیم به این معنی که قرآن عظیم هم سوره فاتحه است. و بعض قول این است که مراد از 7 المثانی سوره فاتحه و والقرآن العظیم قرآن کریم می باشد. در صحیح بخاری و مسلم شریف از ابن عباس رضی الله عنه، عباده بن صامت رضی الله عنه روایت است در شأن سوره فاتحه: من لم يقرأ بفاتحة لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. نماز آن نمازگزار نمی شود، نمازش نمی شود، فضیلت ندارد، اون نماز نیست شخصی که سوره فاتحه را در نمازش نمی خواند. صحیح الفاظ در حدیث مبارک و در یک حدیث دیگر هم وارد شده است: الا لمن خلف الامام. اگر در پشت امام هم مقتدی وجود دارد، برای مقتدیان هم لازمی و ضروری است که باید سوره فاتحه را بخوانند. اما چطور؟ زمانی که امام وقفه میکنه، سکته میکنه، سکته به معنای وقف، در هر آیت استاد میکنه، وقف میکنه، بعد از وقفه امام مقتدی باید که با آهستگی بخواند، با آواز بلند نه. چنانچه در سورت بنی اسرائیل هم الله رب العالمین در شأن قرائت ارشاد فرمودند: ولا تخافت بها وابتغ بین ذلك سبیلا. خداوند برای رسولش حکم کرده است که در نماز نه آواز از این آیت مبارکه بعضی از مفسرین نقل قول است، میگویند که مراد مطلب این آیت مبارکه این است که خداوند برای رسولش گفت که در نمازت نه آواز نه آهستگی را اختیار کنید، نه بلند آواز را. وابتغ بین ذلک سبیلا، در میانه روی اختیار کنید. اینقدر نه پسته که زبان شما، دهان شما بند بده باشه. چنانچه در معاشره امروز بعضی از برادران، بعضی از احزابها هست که مردم را به سوی گمراهی میبرند. آنها میگویند که ذکر قلبی، چشمه های خود را بند میکنند، دهان خود را بند میکنند و ذکر قلبی سر خود را به این اشاره میکنند، هر این طرف تر حرکت میدهند، سینه خود را حرکت میدهند. به نزد آنها این است که این ذکر اعلی و افضل می باشد، لیکن از اعمال، افعال، افکار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و صحابه کرام عملشان این ثابت نمی شود. عمل رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و قرآن کریم صریح الفاظ و اکثر
از صحابه کرام بعضی صحابه با آواز بلند قرائت میکردند، بعضی صحابه با آواز پست میکردند. رسول خدا برای هر دو جانب گفت، نه قدر پست نه قدر بلند. و همچنین در سورت بنی اسرائیل الله برای پیغمبرش گفته است که وابتغی بین ذلک السبیلا، نه آواز تا پست کن نه بلند کن، در میانه. اینقدر بعضی از محدثین تفسیر میکنن که اینقدر تلاوت بکن که خودت محسوس کنی و بفهمی که ما تلاوت میکنم. زبان تا جاری بساز، دهن تا باز بکن در اثنای تلاوت کردن، چشمه های تا در وقت عبادت باز کنید، چشمه های تا را بند نکنید و کوشش کنید همیشه در عباداتون این عمل را جاری بسازید. بعضی از برادران از نگاه لاعلمی و بعضی انسانهایی که برایشان نقل قول کردند، از کجای شنیدن قصه و کهانی، از بعض رساله ها، از بعض کتبه های بی سند مردم را گمراه کردند که شما چشمه هایتان را بند کنید، پت کنید و زبان خود را بند کنید. این عبادت نیست. الله رب العالمین زبان داده است. در احادیث مبارک لسان ذاکر ذکر شده است. لسان ذاکر قلب را ذاکر نگفته است، بلکه لسان را ذاکر گفته شده است. لہذا در وقت تلاوت کردن برای امام لازمی ضروری است که و آن در وقت تلاوتش مخاطبین از پشت سر آن امام مقتدیانی که هستند کوشش کنند که مراعات کنند، به یک نفس سورت فاتحه را یا به دو نفس نخواند، چرا که این مخالفت از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می شود. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در نمازش و در غیر نمازش زمانی که تلاوت میکرد وقفه سکته در لفظ حدیث است. در هر آیت استاد میکرد، وقف میکرد، کجایی که خشوع بشارت بود، کجایی که رحمت خداوند بود اشاره بود، کجای عذاب خداوند اشاره بود، در آنجا رسول خدا از خداوند پناه میخواست و از دربار خداوند رحمت طلب میکرد. به این معنا نه که به یک نفس دو سه تا آیت بخوانه، خانه پوری کرده، وقت ضایع نماز خواندی لیکن فایدهش به حاصل. از این که انسان اعمال خود را ضایع میکنه، باید کوشش کنه که عمل کم بده باشد، در عمل مداومت همیشگی بده باشد و گفتار الله و رسولش بده باشد، آن عمل قابل قبول است. زمانی که امام الحمدلله رب العالمین تلاوت میکنه، در اینجا وقف میکنه، مقتدی از پشت سر امام همچنین سورت را با آواز آهستگی ادا کنه. در هر آیت برای امام مناسب لایق این است که او وقف کنه. اگر یک آیت وقف نمیکنه باید دو آیت خوانده وقف کنه. لیکن افسوس بر این سخن که اکثری از امام صاحبان ما، اکثری از پیشوایان ما ترجمه تفسیر قرآن را نمیفهمند، معنای سوره فاتحه را نمیفهمند. لہذا آنها صرف به خاطر یک وقت گذاریدن نماز ادا میکنند. دیگه خداوند برای همه امام مسلمان ها رحم کند، برای همچنین اشخاص ها رحم کند. الله برایشان توفیق بده که آنها در ترجمه و تفسیر قرآن کریم کوشش کنند تا که اعمال خود را ضایع نکنند و دیگر برادرها اعمالشون را ضایع نسازند. الحمدلله رب العالمین. سوره الفاتحه در ابتدای سورت لفظ است الفاتحه. در تفسیر گذشته بود لیکن ما باید اشارات میکنم. الفاتحه به معنای فتح، نصرت، کامیابی. در معاشره شما ببینید در میان دو گروه، دو جماعت دشمنی، خیلی عداوت وجود دارد. آن دو جماعت در میان خودشان زد و خورد کرده، مقابله کرده، یک جماعت بالای جماعت دیگر غالب می شود، کامیاب می شود.
زمان کامیاب شد او چی میگه؟ فتح برای من نصیب شد. فتح قبل از فتح نصیب شدن در میان آن دو گروه انتهای تضاد، عداوت، دشمنی، بدامنی، انتهایی کیفیت بود که نه شب خواب داشتن نه روز، همیشه در مقابل یکدیگر، در مقابل از بین بردن یکدیگر شب و روز آنها کوشش داشتند. غم، فکر مستقلاً انتهایی برای هر دو جانب حالت به آرامی بود حاصل بود که آنها نه روز برایشان سکون بود، آرامی بود، نه شب. لہذا زمانی که یک جماعت کامیاب می شود، غلبه حاصل میکنه، فتح برش میسر میشه، او میگه فتح برای من میسر شد. فتح به معنای کامیابی. به این معنا که آن غم و تکلیفی که قبل از فتح، قبل از نصرت، قبل از غالبیتم ما داشتم، و رنج غم که ما قبلا داشتم، و به امنی و او ناآرامی شب و روز، و فکر غم که در اندو در وجود ما بود، در فکر اذهان ما بود، آن ختم شد. بعد از فتح آمدن، نصرت آمدن، غالب آمدن، این تمام اندوها، غمگینی همه به آرامی تبدیل شد. آیا سوره الفاتحه را زمانی که الفاتحه گفته میشه به معنای فتح، باز کردن، ابتدای قرآن کریم و هر نماز که ابتدا می شود آغاز تلاوت از سوره فاتحه است. اگر ما در سوره فاتحه یقینا به دقت فکر کنیم، تأمل کوشش کنیم که آیا در سورت فاتحه فتح چطور میسر میشه. فتح عزیز برای ما معلوم ظاهرا نمیشه، اما در صورت ما غور میکنیم، فکر میکنیم، تمام هوش خود را به دقت خرج میرسانیم، در این اثنا برای ما حاصل میشه که خداوند در این مختصر صورت چی الفاظ، چی معانی مضمر کرده است، پوشیده می باشند، اما لفظ قرآن کریم به زبان ادا میکنیم، آن الفاظ هم انتهای نادرستگی، حروف مخارج حروف را یاد نداریم، نمیفهمیم. اگر انسان فکر کنه در ابتدای سورت ما با خدای خود تعریف خدای خود را کردیم، ثنا و بزرگی اون را بیان کردیم، بعد از این در میان سورت انتهایی یک الفاظ، دو تا الفاظ می باشه که این الفاظها غرور، تکبر انسان را، ضد خشم قهر انسان را از بین میبرند. آن چی است که انسان با غرورش، با همون خشمش، با همون قهر جوانی که دارد او تکبر میکنه، خودش نمیدانه که من چی هستم، در حالی که انسان کدام حیثیتی ندارد. حیثیت به این معنا اختیارات ندارد. قسمی که ذهنی از او شیطان لعین در ذهنش وسوسه می اندازه، این حیث تکبر، لہذا اس با آن وسوسه شیطان این انسان تکبر و غرور کرده فریفته میشه. زمانی که میگوید که ایاک نعبد، به این معنا که تکبر، غرور، فخر، این هر چیزی که هست از طاقت من نمی باشه. ما به این عبادت که ما توسل حاصل کردم، به این عبادت که من شامل شدم، این عبادت را که من میگذارم، این نماز را که من میگذارم، یا ما به این مسجد یا به این جای نماز که من حاضر شدم، این از توفیقی، از اختیاراتی، از قوت طاقتی من نمی باشه، بلکه این از توفیق الهی است. اگر
الله رب العالمین توفیق نبخشه هیچ فرد با قوت نیرویی که داره، بازویی که داره، جوانی طاقتی که داره، سرمایه که داره، آن نمیتواند که بدون توفیق خداوند اعمال را انجام بده. و ایاک نستعین که هست، همچنین زمانی که ما در نماز هستیم، دسته های خود بند است و در این اثنا قوت کامله ما چطور حاصل میکنیم؟ تمام دروازه همه بند، تمام دروازه های خارج بند. ما اگر یک دروازه باز برای ما دیده می شود و ما اگر از نگاه شریعت آگاهی داشته باشیم، علم فرهنگ داشته باشیم، دروازه باز که هست، دروازه مدد و کمک که هست، فقط یک دروازه است، و دروازه بار الهی می باشد. لذا ما در نمازهای پنجگانه این دو الفاظ را همیشه گردان میکنیم، میخوانیم، لیکن افسوس بر این که ما از نگاه معانی و مفهوم این آیات مبارکه، این سورت مبارکه آگاهی نداریم. بعد از این برای انسان مختلف راهها، مختلف وسوسه ها، مختلف عذاب ها پیش رو می آید. ذهن انسان توجه می شود که دنبال فلان شوم، دنبال فلان شوم، دنبال فلان جماعت برم. اما زمانی که ما در نماز اهدنا الصراط المستقیم تلاوت میکنیم، از الله رب العالمین، از خالقمان، از رازقمان ما مطالبه میکنیم، ما ادعا میکنیم، دعا میکنیم الله راه راست برای ما عنایت فرما. الله رب العالمین خالق رازقمان ما را برای راست توفیق بده، ما را از راههای کج، از راههایی که به سوی هلاکت، به سوی تباهی میبرند، از آن راهها ما را نجات بساز. اهدنا الصراط المستقیم. باز زمانی که ما راه راست مطالبه میکنیم، باز الله رب العالمین همچنین برای بندگانش میگه که چیزی که شما میخواهی آن برایتان داده میشه. باز ما در معاشره، در کتب سماوی و در کتب گذشته، در گذشته، انبیاء و رسول گذشته، امتهای آنها را ما مطالعه میکنیم. در قرآن کریم برای ما اعمال آنها، افکار آنها، طریق کار آنها ثابت می شود و برای ما معلوم می شود که مراد صراط المستقیم کدام راه است. الله رب العالمین ارشاد فرمودند که صراط الذین انعمت علیهم. ما در بارگاه خداوند، در پیش خداوند به انتهای عاجزی و انکساری، تواضع، تذلل یاد آور میشیم، دعا میکنیم الله راه آن اشخاصهای را که برای آنها انعام کرده ای، ما را هم به دنبال آنها، برای آنها، به طریق روش آنها الله توفیق بده، عنایت فرما، تا که ما هم برای آنها بچرخیم، راروان شویم. همچنین انعامات، احسانات که برای آنها کرده ای در قرآن کریم سورۃ نساء موجود است، آن انعامات را هم ما حاصل کنیم. اما این از توفیق، از اختیارات، از طاقت، از وسایل ثروت سرمایه انسانی امکانات نمی باشد. این به توفیق الهی می باشد. اگر خداوند توفیق عنایت فرماید، انسان در دنیا هم کامیاب است، در آخرت کامیاب است. لہذا در هر عمل امید کامل داشته باشه در شان خداوند. در نماز استی، در غیر نماز استی، از الله بزرگ در شان خداوند یقین کامل داشته باشه، امید آرزوی کامل داشته باشه، ناامیدی را اظهار نکنید. لیکن افسوس که ما سوره فاتحه را از این معانی و مفهوم مقصودش آگاهی نداریم. لہذا ما نماز ادا میکنیم
و بعضی از برادران در نماز فرضی در جماعت، خصوصا در جماعت، از خواندن سوره فاتحه محروم می باشند. فضیلت که در قرآن کریم احادیث در شان سوره فاتحه وارد شده ثابت است و احادیث صحیحه که آن نماز نمی باشد اگر در آن نماز سوره فاتحه تلاوت کرده نشود. لیکن افسوس به این که در خلف امام، در پشت سر امام مقتدیان وجود دارند، اما از نگاه علم، از نگاه احادیث صحیحه برایشان یا روی احزابهای مختلف آنها را فهمانیدن، آن غریب طبقه می باشد. آن مردمانی هستند که اعمال خود را ضایع میکنند، اما گناه بر آن اشخاص ها نیست، گناه بر آن اشخاص ها است که آن مردم را به این راه روان کردند، به این قسم مسائل برایشان فهمانیدند. گناه برای آنها همچنین وارد می شود. چرا؟ آنها صاحب عقل فرهنگ می باشند، باید که آنها در مسائل دینی کوشش کنند، از اهل علم جستجو کنند، در راه حق را روان شوند و در اعمالشان کدام کمی کوتاهی بده باشد کوشش کنند که بالخصوص در نمازهایشان رکوع، سجود، قیام، قرائت، همه ارکان را به مطابقت موافقت سنت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ادا کنند. این نماز دارای قبولیت است، فضیلت است، عمل ضایع نمی باشد. اما به خاطر رسمی و خانه پوری کردن باشد، به خاطر گفت و شنود همسایه‌داری بده باشد، به خاطر بعد محافل مجالس بده باشد که مرا به نماز نگویند. از این لحاظ، از این طریق نمازها، این چنین نمازهایی که انسان میگذاره باید که بپرهیزد، خود را دور بسازد، نه نماز بخواند نه خودش گناهگار بکند. نماز به خاطر رضای خداوند است، به خاطر نفس را، خودش را از جهنم رها کردن است. چیزی که خدا و رسولش گفته است عمل کند. کما حقه، اولا مسئله را جستجو تفتیش کنه، بفهمه، بعد از فهمیدن مسائل عمل کند. سوره فاتحه انتهای مختصر سورت می باشد، اما از نگاه فضیلت، معانی، مفهوم انتهایی در هر آیت ازی مخزن خزانه میں پوشیده می باشد. در احادیث در قرآن کریم سوره فاتحه را تقریبا با 14 نام نهاده شده. از 14 نامها سوره فاتحه ام القرآن، ام الکتاب، سورۃ الشافیہ، رقیہ، کنز، وافیہ، مختلف این نام‌هایی است که در احادیث مبارک وارد شدن ثابت می باشد. اگر در هر یک نام اگر ما بحث کنیم بسیار طویل می شود. تنها اشارتاً شما به این مسئله کوشش کنید که سوره فاتحه را کم از کم کما حقه معنای از این را یاد بکنید و در نمازهای نفلی و فرضی تنها گذار بده باشه یا پشت سر امام بده باشه با جماعت سوره فاتحه را کما حقه کوشش کنید که در هر رکعت بخوانید. اگر شما نمیخوانید نماز شما ناقص است. از نگاه روایتی صحیح مسلم شریف لفظ خداج ذکر است، 3 دفعه ذکر شده است.
شخصی که سوره فاتحه را در نمازش ادا نمیکند نمازیان نامکمل، ناقص است. زمانی که نامکمل ناقص بوده باشد و این معنا که ما وقت ضایع کردیم، با وجود رکوع، سجود، قیام، قرائت کردن من نماز ما نامکمل بوده باشه، لہذا عمل ما برباد شد. از اینکه عمل ما برباد شود باید که ما کوشش کنیم که عمل خود را مطابق حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بسازیم. چیزی که الله و رسول خدا گفته است عمل کنیم. چنانچه در سورت ممتحنه الله نے ارشاد فرموده، سورت حشر، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا واتقوا الله. چیزی را که رسول خدا داده است باید که آن مطابق آن عمل کرده شود و از چیزی که من فرموده است باید که انسان خودداری کند، عمل نکند و در هر حالت از الله باید که خوف، رجا در دلش همیشه بوده باشد. خوف خدا، زمانی که در دل انسان خوف خدا بوده باشد و انسان کامیاب است. صرف خوف خدا در مجلس نه، بلکه در خلوت، محفل، مجلس، شب و روز یکسان بوده باشد. در معاملات، در خورد و نوش، در مسائل دکانداری، در مسائل تعامل، همسایه‌داری، معاشره، اخلاقیات، اگر خوف خدا در دل انسان بوده باشد آن انسان کامیاب است. نماز گزاریدن مطلبش این است که در نزد خداوند ما من حیث یک مجرم، یک گناهگار، یک عاجز احساس می شویم. با پیشگاه خداوند، با بارگاه خداوند عاجزی خود را، تذلل خود را، تواضع خود را پیش میکنیم تاکه خداوند بر حال ما رحم کند. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.